سلام به روی ماهتون دخترای قشنگم، چطورید؟ بله بالاخره شقایق بافتم. آره گل شقایق بافتم. من روی کشمون اسبش کردم چون که کاربردی تر از گل هایی که روی ساقه میبینید. آره کاری نداره، میتونیم یه دونه از این ساقه های گل توی خرازی و گلسازی هستش، سبز رنگ سیمیه، میتونید این قسمت قرار بدید و دورش رو کاموا بپیچید. همین شاخه ای میشه. بزن بریم ببافیم. اگه خاطرتون باشه من گل آفتابگردون و لاله و سنبل و اینا رو هم یادتون دادم. اگه دوست دارید باقی گل ها رو هم یاد بدم، البته به شیوه خودم، حتما تو کامنت ها برام بنویسی، انگیزه بگیرم. میبافم. مایی میبافم با آلیز کتان گلد یا یارنارت جینز. این دوتا. الان قرمز من یارنارت جینزه، این سبزه آلیز کتان گلد. اما قلاب من بگم بهتون 2.5، اما شما با هر کامبایی که دسترس داشته باشید میتونید این گل رو ببافید، اصلا محدودیتی ندارید. بزن بریم ببافیم. نختون نازک باشه گل کوچیک‌تر در میاد، ضخیم‌تر باشه گل بزرگتر میشه. قبل از اینکه بخوایم ببافیم بهتون توضیح بدم. ببینید 4 تا لایه داره. یه گلبرگ که بزرگه هستش، گلبرگ کوچیکه، این قسمت رنگ و سبز رنگش. ما اول گلبرگ کوچیکه رو میبافیم، بعد میریم بزرگه رو میبافیم. شبیه همن، فقط تعداد پایه هاشون فرق کنه. به این صورت نگه میداریم، یک گره میزنیم یا هر جور دیگه که شما بلدید. 3 تا زنجیره میزنیم. میایم روی زنجیره اول 4 مرتبه پای کوتاه میبافیم. نخو بیرون میکشیم، حلقه ها رو یکی میکنیم. 2 تا، 3 تا و 4 تا. حالا برمیگردیم این طرفش. نصف شد. 5 6 7 و 8. اضافه نخ رو هم پشت قلاب نگه داشتم. 2 4 6 8. درست. سر اولین پای کوتاه وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم. حلقه نخ رو از این یکی رد میکنیم. درجه دوم 2 تا زنجیره میزنیم. روی همین پایه که بست زدیم یک پایه بلند میبافیم. بافت پایه بلند نخ روی قلاب. از گندمی نخ رو بیرون میکشیم. طی 2 مرحله یکی میکنیم. 3 تا پایه بعدی باید هر کدوم 2 تا پایه بلند ببافیم. اولی رو بافتم، دومی رو کنارش میبافم. بعدی 2 تا پایه بلند، بعدی هم 2 تا پایه بلند. پس شد پایه هامون 8 تا. اگه گلبرگ بزرگه باشه، چون که ما 10 تا میزنیم میشه 10 تا. نصفش که میبافیم 2 تا 2 تا. 2 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم به سمت چپ، همینجا روی اولین پایه میبافیم. روی تمام پایه های بعدی باید 2 تا پایه بلند ببافیم. آخری هم میشه روی 2 زنجیره، 2 زنجیره ابتدای رجه قبلی. همینطور میبافم. سر دومین زنجیره از ابتدای رج هم 2 تا میبافیم. 1 2. برای رج بعدی 3 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم، 2 تا نخ روی قلاب میگیریم و روی همین پایه اول پایه دوب رو میبافیم. پایه دوب 2 تا نخ گرفته میشه و طی 3 مرحله یکی میشه. تمام پایه های بعدی 2 تا 2 تا دوب بافته میشه. 2 تا روی هر پایه میبافیم. ببافم برسم به انتها میگم بهتون آخرین پایه به چه صورت. آخرین پایه برمیگردم که میخوایم روی 2 زنجیره ببافیم.
بافتم رسیدم تا انتها. خب این آخری رو بشکافم که بگم چی میشه. همینطور دوتا بافتم، سر 2 زنجیره ایرج قبل دوباره یه دونه پایه دوب میبافیم، بعد 3 تا زنجیره میزنیم، یه دونه بافتم دقیقا همینجا که پایه رو بافتیم یک بست میزنیم، 1 زنجیره میزنیم، نخ رو بلندتر میگیریم، قطعش میکنیم، از یه قلاب کوچیکتر کمک میگیریم، از این پشت همین ردیف آخری که بافتیم رد میکنیم، اضافه این نخ رو میگیریم، به پشت بافت ما بقیه رو قیچی میکنیم دیگه در تمیز میشه. خب یه طرفش رو کامل بافتیم، حالا باید بریم طرف مقابل رو ببافیم. این طرف گفتم دیگه ما روی 4 تا پایه بافتیم، حالا این طرف باقی مونده از اون 8 تا. روی نخمون گره میزنیم، یه گره اولیه میزنیم، از زنجیره بعدی که اینجا هست سر میگیریم، 2 تا زنجیره میزنیم، روی همین پایه بلند میبافیم، ما بقیه زنجیره ها 2 تا پایه بلند میبافیم و اضافه نخ رو پشت قلاب نگه میدارم که بره داخل بافت، تمیزکاری ها همینجا انجام بشه. دوباره 4 مرتبه که ببافیم پایه هامون همون 8 تای قبلی میشه. گفتم دیگه من گلبر کوچیکه رو میبافم، بزرگه فقط تعداد پایه اولیش فرق میکنه دیگه، میشه 10 تا. بافتم 2 تا زنجیره میزنیم و بافت رو برمیگردیم، همینجا روی اولین پایه یک پایه بلند میبافیم، دوباره تمام پایه ها 2 مرتبه پایه بلند بافته میشه، هر چند تا پایه که داشتیم 2 برابر میشه. برای گلبر کوچیکه میشه 16 تا، برای بزرگه میشه 20 تا. میبافم تا برسم به آخری، یعنی 2 زنجیره. الان بافتم رسیدم به آخری، مثل این سمت دقیقا. خب سر دومین زنجیره پای بلند میبافیم، 2 مرتبه پای بلند میبافیم، 3 تا زنجیره میزنیم. خب دیگه من تا اینجا بافتم دیگه، این رج آخر دقیقا مثل همینه دیگه، هیچ نکته‌ای نداره که جا مونده باشه. میبافیم دقیقا مثل انتهای رج قطع میکنیم، نخو میبریم داخل بافت و گلبرگ دوم رو بزرگه رو میبافیم با 10 تا پای کوتاه و تمام. حالا بریم بزرگتره رو ببافیم. اولش رو با هم ببافیم، یک گره اولیه و بعد 3 تا زنجیره، روی اولین زنجیره 10 مرتبه پایه کوتاه میبافیم، 1 2 3 4 5 تا که بافتیم نخ رو رد میکنیم، میریم این سمت، 5 تا دیگه میبافیم، 3 4 و 5 2 4 6 8 10. سر اولی بست میزنیم، نخو بیرون میکشیم، از حلقه رد میکنیم. حالا دقیقا مثل همین بافت، اینجا روی 4 تا بافتیم، اینجا روی 5 تا. اولی که هستش 2 تا زنجیره میزنیم، همینجا پایه بلند رو میبافیم. خب روی 4 تای بعدی هر کدوم 2 مرتبه پایه بلند بافته میشه و بعد دیگه ما بقیه رو رها میکنیم، رفت و برگشت مثل قبل میبافیم. گفتم دیگه فقط تعداد پایه ها عوض میشه. این
چهارمی و پنجمی. تعداد پایه هامون شد 10 تا. رج بعد میشه 20 تا و بعدش 40 تا. ادامه میدیم. اینجا هم هست دیگه، هیچ فرقی با هم ندارن، فقط بزرگتر. گلبرگ کوچیک و بزرگ به این صورت روی هم قرار میگیرن. خب حالا بریم اون قسمت مشکی رنگ رو ببافیم. خب دقیقا مثل هم میدونم نخ مشکیه، دقت کنید ببینید به این صورت میریم، حلقه شکل میگیره، گره اولی 3 تا زنجیره میزنیم. روی زنجیره اول باید 12 مرتبه پایه کوتاه ببافیم. 1 2 3 4 5 6. خب حالا دور میزنیم، ادامش رو اون سمت میبافیم. 7 8 9 10 11 و 12. بست میزنیم سر اولین پای کوتاه، حلقه نخ رو بیرون میکشیم، از این حلقه رد میکنیم. 5 تا زنجیره میزنیم، زنجیره آخر رد میشه، از دومی بست میبافیم، یعنی وارد میشیم، حلقه نخ رو بیرون میکشیم، از حلقه روی قلاب رد میکنیم. 4 مرتبه باید بست بزنیم. 2 3 4. حالا میایم روی پایه دوم، بست میزنیم و دوباره همین بافت رو تکرار میکنیم. 5 تا زنجیره، پنجمی رد میشه، از بعدی شروع میکنیم به بافتن. 2 3 4 بست میزنیم. همینو ادامه میدیم. 12 تا میشه، در آخرم یه بست میزنیم، نخ رو قطع میکنیم تا انتها بافتن. بست میزنیم روی اولین پای کوتاه، یه زنجیره میزنیم، نخمون رو قطع میکنیم، دوباره میبریمش پشت بافت، نخا رو محکم میکنیم و بعد قطع میکنیم. یکی آخر با رنگ سبز بافته میشه، دوباره همون بافته، یعنی 3 تا زنجیره. روی زنجیره اول باید 8 تا پایه کوتاه ببافیم. یه نکته داره. 2 3 4. خب اضافه نخ رو به این سمت نگه میداریم، سمت روی خودمون. 5 6 7 و 8. بست میزنیم سر اولین پای کوتاه، زنجیره میزنیم، از همین جا شروع میکنیم پای کوتاه بافتن. 8 تا پایه کوتاه میبافیم، یعنی هر پایه یک پایه کوتاه بافته میشه. عین کاسه جمع میشه بافته. به انتها که رسیدید روی این بست آخر نبافید، حواستون باشه. میریم دوباره بست میزنیم سر اولین پایه کوتاه، یک مرتبه دیگه میبافیم. 8 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 7 8. بست سر اولین پای کوتاه، زنجیره میزنیم، و به این صورت میشه. این اضافه نخا رو بعد از اینکه محکم کردیم
قطعش میکنیم. نخو کشیدم که بره داخل. خب برای مونتاژش اولین کاری که میکنیم کش مو رو میچسبونیم. خب چسب حرارتی داغ بشه. ببینید باید باز بشه، به خاطر همین میایم اینجا این دو طرف رو به اندازه کافی چسب میزنیم با دست و دل بازی. حالا کش مو رو ببینید باید بازش کنیم، نکتهش اینه. که کامل بچسبه. چسبید. حالا این دایره وسط رو چسب میزنیم. گلبرگ کوچیکه رو باید ما بینش قرار بدیم به این شکل. خب پس چسب میزنیم، میذاریم این قسمت، میذاریم این قسمت و فشار میدیم. این طرفی خب روی هم باشه. بعد نوار مشکی فیلم تموم شد، ما هنوز اسم اینو فشار میدیم و آخر و تمام. دوتا درست کردم. خیلی خوشگله، دوستش دارم خیلی زیاد. ببافید و برام عکس بفرستید، فیلمو برای دوستاتونم بفرستید، کانالو بهشون معرفی کنید، اونا هم استفاده داشته باشن. تا آموزش بعدی به خدا میسپارمتون.